سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ به یکی دیگه از ویدیوهای من خوش اومدید. امروز قراره یکی از خوشمزه ترین و اصیل ترین غذاهای ایرانی رو درست کنم. قراره امروز کوفته تبریزی درست کنیم. و اگه شما عاشق غذاهای سنتی و اصیل ایرانی هستید، حتما تا آخر این ویدیو همراه من باشید. همونطور که میدونید کوفته تبریزی یکی از غذاهای اصیل و معروف ایرانیه که ریشه در فرهنگ و تاریخ شهر تبریز داره. این غذا به خاطر طعم خاص و اون ظاهر جذابه و همینطور روش تهیه منحصر به فرده به یکی از غذاهای نمادین آذربایجان شرقی تبدیل شده. الان بریم سراغ مواد لازم و طرز تهیه این غذای خوشمزه. خب الان تو مرحله اول ما گوشتمون رو که من از گوشت گوساله استفاده کردم و به ظرفمون اضافه میکنیم. بهتره که شما از گوشت گوساله که چربیش خیلی کمه استفاده کنید. من مقدار تمام مواد اولیه رو حتما مثل همیشه زیر همین ویدیو براتون مینویسم. خب من الان گوشتمون رو به ظرف اضافه کردم. توی مرحله اول باید 2 تا تخم مرغ به این مقدار گوشت اضافه کنیم. خب من 2 تا تخم مرغ رو احتیاج به لپه داریم که من بهتون نشون دادم. لپه از شب قبل خیس کردم، گذاشتم پخت. باید تقریبا به این شکل قشنگ له بشه و حتما بذارید داخل آبکش تا آبش بره. تمام موادی که ما به گوشتمون میخوایم اضافه کنیم نباید آب داشته باشه. خب الان لپه هم بهش اضافه میکنم. برای کوفته تبریزی مقدار لپه حتما باید از مقدار برنجمون بیشتر باشه. برنجم که همونطور که بهتون نشون دادم گذاشتم خوب پخت و الان برنج آماده است. ببینید اگه برنج رو خام بذاریم داخل کوفتمون باعث میشه که کوفته باز شه، چون که وقتی که میپزه این برنجا باز میشه و باعث ترک خوردن کوفتمون میشه. خب الان برنجمون هم اضافه میکنیم. خب برای این مقدار ما به 3 تا قاشق آرد نخودچی هم احتیاج داریم که من 3 تا قاشق آرد نخودچی هم بهش اضافه میکنم. اینجا من 2 تا پیاز درشت و حسابی رنده ریز کردم و گذاشتم آبش بره. حتما توجه داشته باشید که باید آب پیاز کاملا گرفته بشه. الان میرسیم به سبزیجات معطر. سبزیجات کوفته تبریزی تلخون، مرزه و نعنا هستش که اینا سبزی اصلیشه. شما میتونید از جعفری و گشنیز هم استفاده کنید. من اینجا اول تلخون بهش اضافه میکنم و میتونم بهتون بگم که شما میتونید از سبزی‌ها که تازه هم استفاده کنید، ولی اگه سبزی تازه میخواین استفاده کنید بعد بذارید حسابی آبش گرفته بشه و بعد به موادمون اضافه کنید. و الان سبزی مرزه بهش اضافه میکنم. همینطور یه مقدار جعفری خشک و نعنا. نعنا رو نصفش رو اضافه میکنم، نصف دیگهش رو نگه میدارم. خب ادویه هامونم که زردچوبه، فلفل،
و نمک. خب الان تقریبا همه مواد رو من اضافه کردم و آماده است تا خوب ورزش بدم. خیلی مهمه این قسمتش. تقریبا این مقدار گوشت رو باید شما حداقل بین 10 تا 15 دقیقه ورز بدید. خیلی ها گوشتش رو میذارن چند بار چرخ بشه، یعنی معتقدن که گوشت کوفته تبریزی باید خیلی ریز باشه. بعضیان بعد از اینکه مواد رو بهش اضافه میکنن از دوباره از ماشین چرخ گوشت رد میکنن که اصلا به نظر من احتیاج به این کار نیستش. الان تقریبا 15 دقیقه قشنگ این گوشت رو با موادی که بهش اضافه کرده بودم ورز دادم و فکر میکنم که الان کافیه. برای مواد میانیش من از آلو سیاه، آلو بخارا، پیاز داغ، مغز گردو و چند تا تخم مرغی که از قبل پختم میخوام استفاده کنم. اگه از همراه‌های قدیمی کانال من باشید میدونید که من پارسال این کوفته تبریزی رو درست کردم و خیلی کامنت های متفاوتی گرفتم که خیلی ها نظرشون این بود که این چیزی که من درست کردم کوفته تبریزی نیست و کوفته تبریزی باید خیلی بزرگ باشه و داخل کوفته تبریزی حتما یه مرغ بزرگ میذارن. امروز تصمیم گرفتم اون کوفته تبریزی بزرگ رو براتون درست کنم که داخلش یه مرغ یا یه جوجه قراره بذاریم. خیلی از تبریزی عزیزمون این کوفته تبریزی رو داخلش یه مرغ بزرگ میذارم، ولی من امروز یه دونه جوجه کوچیک قراره داخلش بذارم. همونطور که دیدید من مرغ رو از یه شب جلوتر مرینت کردم با پیاز و سیر و زعفرون و امروز خوب سرخش کردم. تلشو گذاشتم با یه مقدار کره، کاملا مغز پخت شده، یعنی جوجه ما آماده است و پخته تقریبا. گوشت رو گذاشتیم کنار و قرار داخل شکم این جوجه رو پر کنیم و من میخوام با آلو سیاه، مقدار پیاز داغ، چند تا از این آلو بخارا و همینطور مغز گردو. راجب آلو هم که بهتون گفتم فکر کنم باز تکرار میکنم، حتما باید آلو رو 2 ساعت جلوتر بذارید تا خوب آلوها باز بشه، چون اگه آلوهامون خیس نخوره داخل کوفته ها تازه خیس میخوره و باز میشه و باعث میشه که کوفته هامون وا بره. خب الان من دستامو حسابی شستم چون قرار نیست دستکش دستم کنم. این گوشت باید به دستم بچسبه و من حس کنم که گوشتم چقدر چسبندگی داره. به خاطر همین حتما باید با دستمون بقیه کار ادامه بدیم. خب یه لیوان آب سرد کنار دستم گذاشتم. اول یه مقدار دستم رو خیس میکنم و اون مقدار از گوشتی که میخوایم و برمیدارم. اول یه لحظه من تو دوربین از نزدیک بهتون نشون بدم. ببینید گوشت قشنگ کش میاد. ببینید این گوشت الان آماده است و اصلا احتیاج به توری نداره، چون خود تبریزیای عزیز به خاطر اینکه خیلی بزرگ درست میکنن داخل توری میذارن و داخل سس میذارن. ولی من قراره امروز به 2 روش درست کنم، هم قراره داخل توری بذارم و هم بدون توری درست کنیم تا ببینیم کدومش خوب از آب در میاد. خب من الان یه بشقاب بزرگ گذاشتم جلوی دستم، همونطور که بهتون گفتم دستمو خیس کردم و الان یک مقدار از این گوشت رو به اندازه‌ای که میخوایم برمی‌دارم. حتما از اول اون مقدار گوشتی که قراره باهاش کوفته‌مون رو درست کنیم و برداریم و داخل دستمون حسابی ورز بدیم. خب چون من قراره یه جوجه درسته داخل این کوفته بذارم، همونطور که دارید می‌بینید یه مقدار زیادی اصلا نباید روی گوشتتون ترک داشته باشه، باید یه دست بشه، یعنی اینقدر تو دستتون ورزش بدید تا یک دست بشه. شنگ به حدی که اصلا ترک نداشته باشه و جای انگشتامون روی گوشت بمونه. برای این کار به این شکل
اول جوجه‌مون رو میذاریم داخل این گوشتمون. یه مقدار پیاز داغ و چند تا دونه از این گردو داخلش گذاشتم و میخوام به این شکل اینو ببندم. از کناره ها میاریم و میبندیمش. دارم بدم کنار. خب الان من اینو برمیدارم و به این شکل گردش میکنم. حواستون باشه که اصلا نباید داخلش هوا داشته باشه. تا زمانی که خودتون داخلش هوا احساس میکنید باید اینو ورز بدید. ببینید همینطوری که من دارم ورز میدم شما باید به این شکل گردش کنید و ورزش بدید. ببینید هر چقدر که من دارم ورز میدم داره گردتر میشه. خب این الان کافیه. میذارمش کنار و یه دونه دیگه درست میکنم. و اینکه گفتم قرار امروز این دو تا روش رو امتحان کنیم، هم داخل توری میذاریم و هم یه دونه توی قابلمه دیگه بدون تور. چون من خودم برای اولین باری که دارم داخل کوفتم جوجه یا مرغ میذارم، به خاطر همین از اونجایی که مطمئنم که کوفتم باز نمیشه یه دونه رو بدون توری و اون یکی رو قراره با توری بذارم. خب الان اینم آماده است. الانم میخوام دو تا کوفته تعویضی که من همیشه نرمال درست میکنم و براتون درست کنم. وسطش رو باز میکنم به این شکل. ببینید به این شکل از نزدیک نشون بدم. وسطش رو باز میکنم. یه دونه تخم مرغ آبپز، 2 تا آلو و همینطور 2 تا از این آلو بخارا. یه مقدار پیاز داغ روش ریختم و الان میخوام از کناره ها به این شکل ببندمش و به این شکل. و الان باز تو دستمون حالت گرد درش میاریم. خب این کوفته تعویضی که من همیشه درست میکنم واسه خودمون. خب الان این دوتا کوفته کوچیکی هم که درست کرده بودم آماده است. بریم به مرحله بعدی و درست کردن کوفته هامون. خب الان اینجا برای سسش من یه دونه پیاز رو خلالی خورد کردم و میخوام قاشق رو بهش اضافه کنم. خب الان آب جوشی که داشتیم هم اضافه میکنیم. یکی از نکته های درست کردن سس کوفته اینه که حتما حواستون باشه روغنش رو زیاد نریزید چون امکان داره ته بگیره و بسوزه. همین 2 قاشق رو کافیه. درش رو میذاریم تا سسمون یه مقدار غلیظ بشه. خب الان یه نکته مهم هستش که حتما سعی کنید حرارت زیر سس رو بیارید پایین، چون زمانی که داریم کوفته ها رو داخل سس میذاریم باید حرارت پایین باشه. خب یکم دیگه با دستم ورزش دادم و الان میخوام بذارم داخل سس. تو طول مدتی هم که داره میپزه حتما چند بار بیاین و از این آب سس روی کوفته‌تون بریزید. یه نکته مهمی هم که میخوام بهتون بگم اینه که حتما تا 10 دقیقه اول اصلا در قابلمه رو نذارید.
خب تا زمانی که سس به جوش بیاد، یعنی همون 10 دقیقه اول، من در قابلمه رو نمیذارم. خب الان توی این مرحله من یه پارچه توری رو که قشنگ شستم به این شکل روی کوفتم میذارم، ببینید، و با دستم قشنگ بهش میچسبونم و سفتش میکنم و بلند میکنم. به این شکل دورش میبندم و یه مقدار گردش میکنم. ببینید الان کوفته بعدی رو که داخل توری گذاشتم میخوام بذارم داخل قابلمه. حرارت رو کم میکنیم. خب الان 15 دقیقه گذشته و زمانش رسیده که در قابلمه رو بذارم. قبل اینکه در قابلمه رو بذارم یکم از این ریحون و نعنای خوشی که داشتیم به سسمون اضافه میکنیم. همینطور من میخوام یکی دوتا از این آلو سیاه هم کنارش بذارم و بعد دیگه درشون میذارم و اجازه میدم تا با حرارت پایین بپزه. از اونجایی که تاریخ پیدایش کوفته هنوز دقیقاً معلوم نیست، میگن صدها سال پیش جاده ابریشم از تبریز میگذشته. به همین دلیل تو شهر تبریز از خیلی از تاجرها و آدمای ثروتمندی که میومدن میرفتن به کشورهای خارجی پذیرایی میکردن و غذاهای خیلی خوشمزه جلوشون میذاشتن که یکی از اون غذاها توی اون دوره به احتمال خیلی زیاد همین کوفته تبریزی بوده که خیلی معروف شد و به اسم خود تبریزیا ثبت شده. اینکه این کوفته خیلی خوشمزه بوده و خوش‌طعم بوده و خارجی‌ها خیلی خوششون اومده بوده، دیگه این کوفته ثبت شد به اسم تبریزیا. این که میگن کوفته تبریزی سمبل مهمان نوازی و فراوانیه برمیگرده دقیقاً به همون دوره. یه نکته دیگه ای هم که داره، توی کوفته تبریزی مواد شور و شیرینی کنار همدیگه هستن و این خودش یکی از نشونه های غذای ایرانیه که تو کمتر کشور یه همچین چیزی هستش که شوری و شیرینی کنار همدیگه قرار بگیره. کوفته تبریزی اصیل واقعا بدون مرغه. قدیما اینطوری بود که فقط توش تخم مرغ و آلو بخارا و آلو سیاه میذاشتن، ولی الان یه جور کوفته تبریزی به همراه مرغ یه جور نوآوریه، چون طعم کوفته اصیل اصلا تغییر نمیکنه با وجود اینکه داخلش مرغ هم میذاریم. میگم گذاشتن مرغ داخل کوفته فقط یه نوآوریه و کوفته اصیل همین ترکیباتی رو داره که من امروز توی کوفتم ریختم و بهتون نشون دادم. خب من الان یه مقدار سبزی برای تزیین کنار کوفته آماده کردم. بریم که دیگه وقتشه تا کوفته رو بکشم. خب دوستای عزیزم، همینطور که دارید میبینید کوفته تبریزی های خوشگل و خوشمزه ما آماده. همونطور که دیدید من به دو روش درست کردم، هم کوفته تبریزیمو داخل توری گذاشتم و هم بدون توری درست کردم، صرفا به خاطر اینکه بهتون ثابت کنم اگه با روشی که من گفتم درست کنید کوفته هاتون وا نمیره، امکان نداره وا بره. اون 15 دقیقه ورز دادن گوشت کمک میکنه تا یک کوفته تبریزی
عالی و بدون وارفتگی داشته باشیم. امیدوارم که شما هم درست کنید و از طعم فوق‌العاده‌اش لذت ببرید. اگه این ویدیو براتون مفید بود لطفا ویدیو رو لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا دستور غذاهای خوشمزه بعدی رو از دست ندید. نظرتون راجع به این ویدیو و تجربیاتتون راجع به پخت کوفته تبریزی رو حتما برای من زیر این ویدیو تو کامنت ها بنویسید تا یه ویدیوی دیگه مراقب خودتون باشید. بدرود.